متوکل نصف کره زمین رو حکومت میکرد. گوش متوکل. بگردید اگه قبرش رو پیدا کردید به منم بگید. متوکل تو سامرا مرد و تو سامرا دفن شد. کجای سامرا؟ کو قبرش؟ متوکل 100 تای حکومت زمان انتفاضه 30 چند سال قبل قدرت و قوت داشته. من رفتم، حالا به شما میگم هر وقت رفتید برای عبرت سامرا مشرف شدید، برید همین که من عرض میکنم ببینید. طرف ملویه که میرید، از ملویه بالاتر که میرید، یه صحرای لم یزرع، یه مش خار توشه. میگن قبر متوکل اینجا بوده. حالا کجاشه؟ کو منصور؟ کو موفق؟ که موفقم که پسر متوکله، اونم همونجاست قبرش. کو هارون؟ هارون به خاطر لعن جای قبرش معلومه، پشت ذریع حضرت رضا صلوات الله.